در دل او خدا خود این خبر، خامنه‌ای. او شاید مثلا یک مقدار محبت به عمر به عایشه داره خامنه ای، از حرفاش پیداست. و این که عقایدش بعد عقایدش رو زیاد نمیگه خامنه ای، که او یک کتابی بود عالم آنچنانه هم که نیست خامنه ای که عالم بزرگی باشه. و در زندگیش مراحل مختلفی داشته. سابقا که واقعی کی بود؟ محمد علی ابتهی یک مصاحبه کرده بود، میگه در مشهد اینو سابق به این وهابی میگفتن. خودش هم گفته که مردم به من میگفتن که من سنیگری میکنم. خب این خودش گفته که مردم مشهد به من مرا متهم به سنیگری میکردن. خب حتما در یک حرفای میزده که در اون حرفایش یک میلی بوده، یک دوستی بوده نسبت به ابوبکر، به عمر، به عایشه. کسی که میل به دشمنان اهل بیت علیهم السلام داشته باشد، خب اون شیعه خیلی پاکی نیست. این از یک طرف. از جانب دیگر این شخص خب خیلی از لحاظ عملی خیلی به مذهب ضرر رسانده، به شیعیان ضرر رسانده و مذهب را عقب زده و بعد نسبت به امام زمان علیه السلام جسارت کرده. همین که میگه من نایب هستم، اختیارات من اختیارات امام زمان علیه السلام و من ولی مسلمین هستم، امام مسلمین هستم. این اصلا دهنکجی بسیار بزرگه نسبت به امام زمان علیه السلام.